صدها کلمه آلمانی بلدید، اما وقتی کسی با شما آلمانی صحبت میکنه ناگهان خشکتون میزنه، ذهنتون کاملا خالی میشه. توی ذهنتون میتونید ترجمه کنید اما جملات رو نمیتونید به زبانتون بیارین. امروز این مشکل شما تموم میشه. سلام دوستان خوبم، خوش آمدیم به این ویدیو. من مصطفی هستم و امروز روز اول از چالش 30 روزه روان صحبت کردن زبان آلمانی هست. در چند دقیقه آینده شما قراره که کلی جمله واقعی و کاربردی آلمانی رو خودتون با صدای بلند بگید. نه فردا، نه هفته بعد، بلکه امروز. این ویدیو بسیار ویژه هست. چرا؟ چون که امروز روز اول چالش 30 روزه روان صحبت کردن زبان آلمانی است و در 30 روز آینده هر روز با همدیگه مکالمه واقعی آلمانی رو تمرین خواهیم کرد و در پایان این چالش شما آلمانی رو راحت‌تر با اعتماد به نفس بیشتر و طبیعی‌تر صحبت خواهید کرد. خب پس قراره امروز ما کلی جمله واقعی و کاربردی آلمانی یاد بگیریم، اما نگران نباشید، مرحله به مرحله با هم پیش میریم و همه چیز رو یاد میگیریم. جا داره که ابتدا من اینجا چند تا از جملاتی که خیلی از زبان آموزا با خودشون در ابتدای یادگیری، در ابتدای صحبت کردن به ذهنشون میاد رو بگم. بعضیا با خودشون میگن که من میخوام آلمانی رو خوب صحبت کنم، اما بعضی وقتا خجالت میکشم، یا گاهی کلمات آلمانی رو فراموش میکنم، یا بعضی وقتا هم بیش از حد به گرامر فکر میکنم و بعد کاملا از صحبت کردن باز میستم. در جواب اینها باید بگیم که شما تنها نیستید و تقریبا همه کسانی که زبان آلمانی دارن یاد میگیرن همین احساس رو دارن و دقیقاً به همین دلیل هم هست که ما داریم این چالش رو انجام میدیم. کلاً ترس، خجالت و فراموش کردن کلمات مشکلات خیلی رایجی هستن، اما خبر خوب اینه که آلمانی صحبت کردن به معنای بی‌نقص بودن نیست، بلکه یعنی هر روز تمرین کنید، اشتباه کنید، یاد بگیرید و کم کم پیشرفت کنید. و ما هم امروز میخوایم که این مسیر رو با هم شروع کنیم. پس تا دیر نشده بریم شروع کنیم. با یک موضوع بسیار ساده اما بسیار مهم شروع میکنیم و اینکه شما با دقت گوش کنید و بعد از من تکرار کنید و از همه مهمتر لذت ببرید. خب من چند سوال ساده میپرسم، شما سعی کنید قبل از اینکه جوابش رو ببینید یک توقفی کنید و سعی کنید که خودتون جواب بدین. زیاد فکر نکنید، فقط صحبت کنید. شروع میکنیم. Wie geht es dir heute? حالت امروز چطوره؟ احتمالاً در جوابش گفتید که Mir geht es gut, danke. حالم خوبه، ممنون. اما میدونید چیه؟ در یک مکالمه واقعی ما معمولاً کمی بیشتر صحبت میکنیم. مثلا به جای اینکه فقط بگیم حالم خوبه یعنی mir geht es gut، میتونیم بگیم mir geht es gut, danke und dir. یعنی حالم خوبه، ممنون. تو چطور؟ خودت چی؟ اینطوری طبیعی‌تر و دوستانه‌تر به نظر میرسه. بیایید دوباره امتحان کنیم. خب سوال میپرسیم که Wie geht es dir heute؟ حالت امروز چطوره؟ و در جواب شما میگین حالم خوبه، ممنون که پرسیدی. تو چطوری؟ خودت چی؟ میشه Mir geht es gut, danke dass du fragst. Und dir؟ و در جواب میگن عالیم، ممنون. Mir geht es super, danke. Mir geht es super, danke. دیدین که این خیلی بهتر و طبیعی تر به نظر میرسه، درسته؟ خب حالا ما میریم یک سوال دیگر رو میپرسیم. میگیم که Was hast du heute Morgen gemacht؟ امروز صبح چه کار کردی؟ خب حالا در جواب شروع میکنیم به تعریف کردن که چه کار کردیم دقیقاً امروز صبح. میگیم من ساعت 7 بیدار شدم. جمله گذشته هست. Ich bin um 7 Uhr aufgestanden. به صورت گذشته گفتیم، به صورت پرفکت. و بعد صبحانه خوردم. Dann habe ich gefrühstückt. Dann habe ich gefrühstückt.
اینم به صورت گذشته گفتیم با پرفکت. جهت یادآوری در بسیاری از مکالمات روزمره ما توی آلمانی که درباره گذشته باشه از زمان پرفکت استفاده میکنیم. خب حالا میایم یک مرور میکنیم این دوتا جمله ای رو که گفتیم که من ساعت 7 بیدار میشوم. چی میشه؟ Ich bin um 7 Uhr aufgestanden. تکرار کنین. Ich bin um 7 Uhr aufgestanden. خب بعد صبحانه خوردم. Dann habe ich gefrühstückt. تکرار کنین. Dann habe ich gefrühstückt. خب حالا این دوتا جمله رو میخوایم کنار همدیگه قرار بدیم و یه بار بگیمش. خب سوال میپرسیم که Was hast du heute Morgen gemacht؟ امروز صبح چی کار کردی؟ در جواب بعد بگین من ساعت 7 بیدار شدم و بعد صبحانه خوردم. بگین Ich bin um 7 Uhr aufgestanden und dann habe ich gefrühstückt. Ich bin um 7 Uhr aufgestanden und dann habe ich gefrühstückt. دیدین همین الان شما دو تا جمله کامل آلمانی رو یاد گرفتین و گفتین. ما دقیقاً همینطور میخوایم پیشرفت کنیم مرحله به مرحله. الان شاید بعضیاتون بگین که یادگیری زبان آلمانی رو دوست دارم اما بعضی وقتها سخت میشه، یا میخوام آلمانی رو روان صحبت کنم اما اشتباه میکنم و بعد خجالت زده میشم. اینجا باید بهتون بگم که همه اشتباه میکنن، حتی افرادی که زبان مادریشون آلمانی هستن اونا هم بعضی وقتا اشتباه میکنن، دقیقاً مثل ما که توی فارسی ممکنه یه وقتایی اشتباه کنیم. پس اشتباه کردن بد نیست. اشتباه ها در واقع به تو کمک میکنن که یاد بگیری. اگر اشتباه نمی کنی یعنی به اندازه کافی تمرین نمی کنی. پس هیچ وقت به خاطر اشتباه کردن خجالت نکش و فقط به صحبت کردن ادامه بده. اوکی؟ خب حالا اینجا میخوام جمله هایی رو بهتون بگم که میتونید هر روز از اونا استفاده کنین. پس کافیه بعد از من تکرارش کنین. جمله اول، من هر روز آلمانی یاد میگیرم. Ich lerne jeden Tag Deutsch. Ich lerne jeden Tag Deutsch. جمله بعدی، من میخواهم روان صحبت کنم. Ich möchte fließend sprechen. Ich möchte fließend sprechen. fließend میشه روان. بعدی، من گوش دادن و صحبت کردن را تمرین می کنم. Ich übe das Hören und Sprechen. Ich übe das Hören und Sprechen. بعدی، من از اشتباه کردن نمی ترسم. Ich habe keine Angst davor, Fehler zu machen. Ich habe keine Angst davor, Fehler zu machen. خب شما الان در واقع 4 تا جمله کاربردی و قوی آلمانی رو گفتین و در حال ساختن اون اعتماد به نفس خودتون هستین. دارین اون اعتماد به نفس خودتون رو افزایش میدین. حالا بیاین یک مرحله بریم بالاتر. یک مکالمه یکم طولانی تری هست نسبت به قبلی ها. خب اینجا ما یک گفتگویی رو داریم که در واقع سوال میپرسیم که چرا تصمیم گرفتی زبان آلمانی یاد بگیری؟ Warum hast du beschlossen, Deutsch zu lernen? در جواب مثلا میگیم من تصمیم گرفتم آلمانی یاد بگیرم چون میخواهم که به آلمان، اتریش و سوئیس سفر کنم. Ich habe beschlossen, Deutsch zu lernen, weil ich nach Deutschland, Österreich und in die Schweiz reisen möchte. Ich habe beschlossen, Deutsch zu lernen, weil ich nach Deutschland, Österreich und in die Schweiz reisen möchte. یا یک جواب دیگه، میخواهم با مردم آنجا صحبت کنم.
Ich möchte mit den Menschen dort sprechen. یا میخواهم فیلم ها و ویدیوهای آلمانی را بدون زیرنویس متوجه شوم. Ich möchte deutsche Filme und Videos ohne Untertitel verstehen. این سه تا جواب یا سه تا هدف مهمی بود که در جواب این سوال خیلی مهم میشد داد. پیشنهاد میدم که حتما اینا رو این سه تا رو حفظشون کنین یا یادشون بگیرین. اینجا یک نکته بگم بچه‌ها براتون که روان صحبت کردن یعنی راحت و طبیعی حرف بزنید، نه اینکه بدون هیچ اشتباهی صحبت کنی. حتی آلمانی ها هم ممکنه بعضی جاها اشتباه بکنن. پس روان صحبت کردن به معنی کامل بودن نیست. حالا بریم که چند تا موقعیت روزمره دیگر رو تمرین کنیم. موقعیت اول توی رستوران هست. خب شروع میکنیم. عصر بخیر، به رستوران ما خوش آمدید. Guten Abend, willkommen in unserem Restaurant. Guten Abend, willkommen in unserem Restaurant. Für wie viele Personen؟ برای چند نفر؟ جواب: فقط یک نفر. Nur für eine Person. می توانم چیزی برای نوشیدن بیاورم؟ Kann ich Ihnen etwas zu trinken bringen؟ بله، لطفاً. یک آب لطفاً. Ja bitte, ein Wasser bitte. آماده سفارش هستید؟ Sind Sie bereit zu bestellen؟ Sind Sie bereit zu bestellen؟ چند دقیقه دیگر زمان می‌خواهم. Ich brauche noch ein paar Minuten. Ich brauche noch ein paar Minuten. اشکالی ندارد. Kein Problem. Kein Problem. خیلی ممنون. Vielen Dank. خب بچه این یک مکالمه خیلی کاربردی بود که توی رستوران حداقل ما باید اینقدر رو بلد باشیم. حالا یک گفتگوی دیگه رو میخوایم بریم بپردازیم که در واقع بین دو تا دوست هست که توی یک کافه همدیگه رو میبینند. خب شروع میکنیم. سلام اما، خیلی وقتی که ندیدمت. چطوری؟ Hallo Emma, lange nicht gesehen. Wie geht's? Hallo Emma, lange nicht gesehen. Wie geht's? خوبم، ممنون. تو چطوری؟ Mir geht's gut, danke. Und dir? من هم خوبم، ممنون. Mir geht's auch gut, danke. این اواخر مشغول چه کاری بودی؟ Was hast du in letzter Zeit gemacht؟ در جواب: من هر روز آلمانی یاد میگیرم. Ich lerne jeden Tag Deutsch. این فوق‌العاده است. Das ist großartig. اوایل مضطرب بودم اما حالا اعتماد به نفس بیشتری دارم. Am Anfang war ich nervös, aber jetzt bin ich viel selbstbewusster. همینطور ادامه بده. Weiter so. ممنون، حتما. Danke, das mache ich. خب حالا رسیدیم به یکی از مهمترین بخش‌های درس امروز. من یک جمله میگم و شما باید با صدای بلند اون رو تکرار کنید. خجالت نکشید، واضح و با اعتماد به نفس صحبت کنید. خب شروع میکنیم. من در حال یادگیری زبان آلمانی هستم. Ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch. بعدی: من هر روز تمرین میکنم. Ich übe jeden Tag. Ich übe jeden Tag. بعدی: من می توانم آلمانی صحبت کنم. Ich kann Deutsch sprechen. Ich kann Deutsch sprechen. بعدی: می خواهم روان صحبت کنم. Ich möchte fließend Deutsch sprechen. Ich möchte fließend Deutsch
sprechen. میخواهم روان آلمانی صحبت کنم. بعدی من از اشتباه کردن نمیترسم. Ich habe keine Angst vor Fehlern. Ich habe keine Angst vor Fehlern. بعدی من هر روز به زبان آلمانی گوش می دهم. Ich höre jeden Tag Deutsch. Ich höre jeden Tag Deutsch. من با اعتماد به نفس آلمانی صحبت می کنم. Ich spreche Deutsch mit Selbstvertrauen. Ich spreche Deutsch mit Selbstvertrauen. من هر روز بیشتر میفهمم. Ich verstehe jeden Tag mehr. Ich verstehe jeden Tag mehr. بعدی من از یادگیری زبان آلمانی لذت میبرم یا من با علاقه آلمانی یاد میگیرم. Ich lerne gerne Deutsch. Ich lerne gerne Deutsch. و بعدی من به پیشرفت خودم افتخار می کنم. Ich bin stolz auf meine Fortschritte. Ich bin stolz auf meine Fortschritte. بسیار عالی. حالا میخوایم که چند تا جمله بسیار کاربردی روزمره رو تمرین کنیم. پس بعد از من لطفاً تکرار کنید. اول، صبح بخیر میشه Guten Morgen. Guten Morgen. بعدی، امروز حالت چطوره؟ Wie geht es dir heute? Wie geht es dir heute? بعدی، حالم خوب است. ممنون. Mir geht es gut. Danke. Mir geht es gut. Danke. اسمت چیه؟ Wie heißt du? Wie heißt du? از آشنایی با شما خوشوقتم. Freut mich, dich kennenzulernen. Freut mich, dich kennenzulernen. اهل کجا هستی؟ Woher kommst du? Woher kommst du? من اهل آلمان هستم یا از آلمان آمدم. Ich komme aus Deutschland. Ich komme aus Deutschland. بعدی، شغل شما چیست؟ Was machst du beruflich? Was machst du beruflich? من دانشجو هستم. Ich bin Student. Ich bin Student. دانشجوی مذکر مرد. یا Ich bin Studentin. دانشجوی دختر خانم. بعدی، میتونید به من کمک کنید؟ Können Sie mir helfen? Können Sie mir helfen? بعدی، ببخشید دستشویی کجاست؟ Entschuldigung, wo ist die Toilette? Entschuldigung, wo ist die Toilette? خیلی ممنون. Vielen Dank. Vielen Dank. خواهش میکنم. Gern geschehen. Gern geschehen. بعدی، متوجه نشدم. متوجه این نشدم. Ich verstehe das nicht. Ich verstehe das nicht. بعدی، لطفاً دوباره تکرار میکنید یا میتونید لطفاً دوباره تکرار کنید. Können Sie das bitte wiederholen? Können Sie das bitte wiederholen? بعدی، من به کمک نیاز دارم. Ich brauche Hilfe. Ich brauche Hilfe. بعدی، این یعنی چی؟ این چه معنی میده؟ Was bedeutet das? Was
bedeutet das. متاسفم نمیدانم. Tut mir leid, ich weiß es nicht. Tut mir leid, ich weiß es nicht. اشکالی ندارد. Kein Problem. Kein Problem. بعداً میبینمت یا تا بعد خداحافظ. Bis später. Bis später. بعدی روز خوبی داشته باشی. Schönen Tag noch. Schönen Tag noch. بسیار عالی. حالا شما تعداد زیادی جملات کاربردی رو تمرین کردید. اگر هر روز همینطور جملات رو تکرار کنید خیلی سریع پیشرفت خواهید کرد. خب حالا میریم سراغ بخش واژگان. چند تا کلمه بسیار مهم آلمانی بود که تو این جملات که باید اینجا یادشون بگیریم، یا که این کلمات رو تقریبا هر روز ما استفاده خواهیم کرد. خب کلمه اول یا واژه اول üben هست. تمرین کردن. تمرین کردن میشه üben. به طور مثال من هر روز آلمانی تمرین میکنم. میشه Ich übe jeden Tag Deutsch. Ich übe jeden Tag Deutsch. واژه دوم پیشرفت کردن یا بهتر شدن هست که میشه verbessern. verbessern. به طور مثال میخواهم زبان آلمانیم را بهتر کنم. Ich möchte mein Deutsch verbessern. Ich möchte mein Deutsch verbessern. واژه بعدی اعتماد به نفس هست که میشه Selbstvertrauen. Selbstvertrauen. به طور مثال وقتی آلمانی صحبت میکنم اعتماد به نفس دارم. Ich habe Selbstvertrauen, wenn ich Deutsch spreche. Ich habe Selbstvertrauen, wenn ich Deutsch spreche. واژه بعدی اشتباه هست. اشتباه میشه Fehler. Fehler. به طور مثال از اشتباه کردن نترس. Hab keine Angst vor Fehlern. Hab keine Angst vor Fehlern. واژه بعدی تکرار کردن هست که میشه wiederholen. wiederholen. مثال لطفاً دوباره تکرار کنید. Bitte wiederholen Sie das. Bitte wiederholen Sie das. واژه بعدی مکالمه هست. مکالمه یا گفتگو میشه Gespräch. Gespräch. به طور مثال من دوست دارم مکالمه‌های آلمانی داشته باشم. میشه Ich möchte deutsche Gespräche führen. Ich möchte deutsche Gespräche führen. خب این از 7 تا واژه بسیار مهم آلمانی که باید توی این درس یاد می‌گرفتیم. حالا میریم سراغ بخش پرسش و پاسخ. اینجا تقریباً یک آزمون کوتاه هست. نگران نباشید، این فقط برای تمرینه. سوال اول: هر روز صبح چه کار میکنی؟ Was machst du jeden Morgen? Was machst du jeden Morgen? در جواب من بیدار میشوم، صبحانه میخورم و آلمانی تمرین میکنم. زمان حال بعد بگیم. Ich stehe auf, frühstücke und übe Deutsch. Ich stehe auf, frühstücke und übe Deutsch. سوال بعدی: چرا زبان آلمانی یاد میگیری؟ Warum lernst du Deutsch? جواب: چون میخواهم در آلمان زندگی و کار کنم. Weil ich in Deutschland leben und arbeiten möchte. Weil ich in Deutschland leben und arbeiten möchte. سوال بعدی: وقتی آلمانی صحبت میکنی چه احساسی داری؟ Wie fühlst du dich, wenn du Deutsch sprichst? جواب: اوایل مضطرب میشوم اما بعد از تمرین اعتماد به نفس بیشتری پیدا میکنم. Am Anfang bin ich nervös, aber nach dem Üben werde ich selbstbewusster. Am Anfang
bin ich nervös, aber nach dem Üben werde ich selbstbewusster. سوال بعدی، بهترین روش زبان آلمانی چیه؟ Was ist deine Lieblingsmethode, Deutsch zu lernen? جواب، تماشای ویدیوهای آلمانی و تکرار جمله ها. Deutsche Videos schauen und die Sätze wiederholen. Deutsche Videos schauen und die Sätze wiederholen. و سوال پنجم، بعد از پایان این ویدیو چه کار خواهی کرد؟ Was wirst du nach diesem Video machen? در جواب، دوباره جمله ها را تمرین می کنم و هر روز آلمانی صحبت خواهم کرد. Ich werde die Sätze noch einmal üben und jeden Tag Deutsch sprechen. Ich werde die Sätze noch einmal üben und jeden Tag Deutsch sprechen. اینم از سوال جواب هایی که باید تو این درس یاد می گرفتین. حالا برام بگین بچه ها که چه احساسی دارین؟ الان به نظر خودتون اعتماد به نفس بیشتری پیدا کردین؟ احساستون رو برام توی کامنت ها بنویسین. حالا اینجا یک مروری میکنیم که چه چیزهایی رو توی این ویدیو ما توی جلسه اول یاد گرفتیم. امروز ما مکالمه های روزمره رو تمرین کردیم، در موقعیت های واقعی آلمانی صحبت کردیم، جمله های مهم رو تکرار کردیم، واژگان جدید یاد گرفتیم و یک آزمون کوتاه با همون سوال و جواب ها انجام دادیم. اینا همش فقط روز اول بود. حالا تصور کنید که تا روز 30 چقدر خوب آلمانی میتونید که صحبت کنید. خب دوستان خوبم، ویدیو اینجا تقریبا به پایان میرسه. این ویدیو رو اگر دوست داشتید دوباره ببینید، جمله ها رو تکرار کنید، با صدای بلند صحبت کنید، خجالت نکشین، شما میتونید و اینکه بلند این جمله رو باید تکرار کنید، از پسش هم برمیایید، نگران نباشید. خب دوستان خوبم، اگر دوست داشتین که این سبک ویدیو ادامه پیدا کنه، خیلی خوشحال میشم که به من توی کامنت ها بگین، لایک کنین و اگر دوست داشتید به دوستانتون بفرستین تا با انرژی بیشتر به ساختن این ویدیو و این چالش ادامه بدم. خب دوستان خوبم، دیگه حرفی برای گفتن نمیمونه و تا یک ویدیو دیگه، خدا نگهدار شما.